نهج البلاغش کسی باشه اهل معنا میشه، چه درهایی دفعه روی سید رضی وا میشه، جور جور داغ مسیح از حواریون عیسی میشه، از حواریون عیسی میشه. چه کلام و سخنی داره، بهجه شور دندان شکنی داره، محشر رو ببین بین دو انگشتش، به عجب زبان بدنی داره. ما به علی و به کلامش از ته دل داریم علاقه، از تو همین هیئت است که باید زنده بشه نهج البلاغه، زنده بشه نهج البلاغه. یا علی و یا علی و یا علی، یا علی و یا علی و یا علی، یا علی و یا علی و یا علی، یا علی و یا علی و یا علی. پای نهج البلاغش اگه محرم کسی شد شهید میشه، کلمات قصارش توی زندگی ما کلید میشه. حتی یک سنی هم اینجا مثل ابن ابوالحدید میشه، مثل ابن ابوالحدید میشه. بال جبرائیل که فرشه، جایی که علی خطیب منبرشه، خطهای کف دست امام ما نقشه مدون شده ی عرشه. حرف دل من این که میگم، حرف من از روی اشتیاقه، حتی اگه شده میمیرم تا زنده بشه نهج البلاغه، زنده بشه نهج البلاغه. یا علی و یا علی و یا علی، یا علی و یا علی و یا علی، یا علی و یا علی و یا علی، یا علی و یا علی و یا علی. پیش نهج البلاغش هر کسی زانو زده فاضل شد، خطبه شقیقه آخرش تو کربلا کامل شد. خطبه های نخوندش رجز جنگ ابو فاضل شد، رجز جنگ ابو فاضل شد. اینجا تازه زینب آرامه، اوج ماجرا تو کوفه و شامه، جایی که تو مسجد معاویه دختر علی حافظ اسلامه. به پیروی از بانویی که خطبه میخوند از روی ناقه، خطبه ها تو میخونیم تو هیئت، زنده بشه نهج البلاغه، زنده بشه نهج البلاغه. یا علی و یا علی و یا علی، یا علی و یا علی و یا علی، یا علی و یا علی و یا علی، یا علی و یا علی و یا علی.